شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک موتیف جذاب و زیبای دیگه که به شکل هندسی بافته شده. یک کار فوق العاده زیبا که در کوتاه‌ترین زمان ممکن شما میتونید این موتیف های زیبا رو بافت بزنید. بسیار بسیار مناسب برای رو تختی و شال مبل، حتی به عنوان کوسن میتونید این کار رو ست کنید. کار فوق العاده ای هست. وقتی اینا کنار هم قرار میگیرن و اتصال داده میشه، میبینید یه شکل فوق العاده ای رو بهش میده. این پشت بافتمون هست که فوق العاده تمیز و زیبا بافته شده. یه کار بسیار تخت و صافی هستش. من توی دو رنگ اون رو بافتم. یک موتیف مربع 14 سانتی متری هست با کانوای ویولت و قلاب شماره 2.5 اون رو بافت زدم. خیلی کار جذاب و دوست داشتنی هست. توی 9 رنگ دوستان این کار زیبا بافته میشه و یک کار فوق العاده ای هست. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو. قبل از اون ممنون میشم حالا که تا اینجا اومدی و ویدیو رو مشاهده میکنی، پس لطفا ویدیو رو لایک کن، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باش و اون زنگوله هم فعال کن تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. و لطفا ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. ادامه میدم کنارش 2 تا پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم توی همون فضا. 3 پایه بلند میبافم. 2 زنجیره. این الگو باید 4 مرتبه درون این حلقه تکرار بشه. 3 پایه بلند به فاصله 2 زنجیره. 1 مرتبه دیگه هم تکرارش میکنم. 3 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4. 4 تا دسته داریم. در آخر 2 زنجیره میزنم. نخ حلقه رو هم میام اینجا میکشم و بست میزنم روی 3مین زنجیره شروع رج. 1 زنجیره میزنم و اینجا نخ رو کات میکنم. خب به این صورت میتونم این رو یه خورده جلوتر بیارم، نخ اضافه را، که توی رج بعدی بتونم اون رو بگیرم. برای شروع رج دوم با رنگ سفید یه گره میزنیم که روی قلابمون باشه. میخوایم پای بلند ایستاده شروع رج ببافیم. میایم توی یکی از فضاهای زنجیره‌ای یک پای بلند ایستاده میبافیم و همونجا کنارش 2 تا پای بلند دیگه میبافم. این گوشه بافت تو برگشت تکرار میشه. میام درون فضای زنجیره‌ای بعدی بافت رو ادامه میدم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم. فضای بعدی این الگو رو تکرار میکنم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت این الگو رو توی فضای بعدی هم میام تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدم میام، ببینید شکل بافتمون رو، میام توی اولین فضا اینجا هم 3 تا پایه بلند میبافم. دیگه زنجیره نمیزنم. میام روی اولین پایه بلندی که بافتم با یک پایه متوسط بافت رو به این صورت اتصال میدم و رج رو به پایان میرسونم. برای شروع رج سوم با همین سفید 1 زنجیره میزنم. نخ رو یک مقدار کشیده تر با پایه بلند شروع میکنم. 1 دور میچرخونم دور قلاب، درون فضا وارد میشم و 1 پایه بلند ایستاده شروع رج میبافم. کنارش 2 تا پایه بلند بافت میزنم. الگوی گرنی رو تکرارش میکنم. میام در فضای تک زنجیره‌ای
3 پایه بلند می بافم. فضای گوشه بعدی الگو تکرار میشه با 3 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 3 پایه بلند می بافم. در فضای تک زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم 3 پایه بلند. به این صورت این الگو رو دور تا دور تکرارش میکنم. به این صورت رج رو که به پایان میرسونیم در آخرین فضا که از اون سمت 3 تا پایه بلند ابتدای رج بافته بودیم میایم 3 پایه بلند دیگر رو میبافیم و کاملش میکنیم. دیگه زنجیره نمیزنم، با یک پایه متوسط روی اولین پایه بلندی که بافتم یک پایه متوسط در واقع و اتصال. شروع رج چهارم با همین رنگ همین الگو ادامه پیدا میکنه. یک زنجیره نخی خورده کشیده تر، یک پایه بلند ایستاده شروع رج، کنارش 2 پایه بلند دیگه میبافم. فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم 3 پایه بلند. توی هر رج یک فضا به ما اضافه میشه، یک دسته. فضای بعدی که بین 2 تا دسته ها هست 3 پایه بلند. در فضای زنجیره‌ای گوشه 3 پایه بلند می بافم، 2 زنجیره میزنم همونجا، 3 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم. به این صورت ببینید دوستان این شکل بافتمون هست که کاملش میکنیم. رج که به پایان رسید در اون اولین فضا که 3 پایه بلند بافته بودیم کاملش میکنیم با 3 پایه بلند و روی اولین پایه که بافتیم که به صورت پایه ایستاده بود یک پایه متوسط میزنیم و اتصال میدیم. حالا برای شروع رج پنجم یک زنجیره میزنم، نخ رو کشیده تر، درون حلقه درون همین فضا یک پایه بلند ایستاده شروع رج، ولی 2 تا یکی آخرش رو میام با رنگ جدیدم انجام میدم. رنگ جدید رو میام وصلش میکنم، نخ رو خودم میکشم، به این صورت اون رو میگیرم و کامل میکنم. حالا با همین رنگ قرمز درون همین فضا میام یک پایه بلند دیگه میبافم، ولی مرحله آخرش رو نگه میدارم، با رنگ سفید اون رو انجام میدم. به این صورت این گوشه بافتمون هست با سفید توی همین فضا یک پایه بلند دیگه میبافم که به صورت نیمه بافته میشه، با رنگ قرمز میام کاملش میکنم. حالا فضای بعدی با رنگ زرشکی قرمز میام توی فضای بعد، نخ رنگ سفید همراهمون هست، با رنگ قرمز توی فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. به این صورت 2 تا یکی آخرش رو میام با رنگ سفید انجام میدم، تعویض رنگ میکنم. به این صورت میام در فضای بعدی 3 تا پایه بلند با رنگ سفید میبافم. دقت کنید که نخ قرمز باهاتون همراه هست. ادامه میدم، 3 پایه بلند اینجا میبافم که 2 تا یکی آخرش میاد با رنگ قرمز انجام میشه. فضای بعدی تکرار میکنم، 3 پایه بلند با رنگ قرمز میبافم. پایه بلند آخر نیمه بافته میشه، با رنگ سفید
کامل میکنم. به این صورت من به فضای گوشه رسیدم. در فضای گوشه ابتدا با رنگ سفید یک پای بلند با قرمز کامل میکنم. توی همون فضا یک پای بلند با قرمز نیمه با سفید کامل میکنم. همون فضای گوشه یک پای بلند سفید کامل میبافم و گوشه است دیگه، 3 پای بلند، 2 زنجیره، 3 پای بلند. اولین پای بلندش توی گوشه یک پای بلند سفید نیمه با قرمز کامل میکنم. همونجا یک پای بلند قرمز نیمه که با رنگ سفید اون رو کاملش میکنم و توی همون فضای گوشه یک پای بلند میبافم با سفید که با رنگ قرمز کاملش میکنم. به این صورت این گوشه بافتمون هست. میام در فضای بعدی الگو رو از ابتدای رنج تکرارش میکنم. توی فضای بعدی ابتدا 3 پایه بلند میبافم، پایه بلند سوم رو نیمه میبافم با رنگ قرمز کامل میکنم. توی فضای بعدی 3 پایه بلند، پایه بلند سوم نیمه بافته میشه. الگوی بافت همین هست دوستان که تکرار میشه. فضای بعدی 3 پایه بلند، پایه بلند سوم نیمه و به گوشه که در فضای گوشه ابتدا با رنگ سفید یک پایه بلند، تعویض رنگ، همونجا یک پایه بلند قرمز، تعویض رنگ، همونجا یک پایه بلند سفید کامل بافته میشه، 2 زنجیره توی گوشه، همونجا یک پایه بلند سفید ولی نیمه با رنگ قرمز کامل میکنم. همونجا یک پایه بلند قرمز نیمه با سفید کامل میشه و توی همون فضا یک پایه بلند سفید میبافم که با رنگ قرمز اون رو کامل میکنم و الگو رو ادامه میدم. فضای بعدی که بین 2 تا دسته هست میام 3 پایه بلند قرمز میبافم، پایه آخر نیمه با رنگ سفید کامل میشه. به این صورت خب 2 تا گوشه بافت رو کامل براتون گرفتم تا متوجه بشید چجوری بافته میشه و به همین ترتیب کامل میکنم. خب به این صورت رنج رو که به پایان رسوندم، توی فضای گوشه رو کامل میکنم با ابتدا یک پایه بلند سفید نیمه، همونجا یک پایه بلند قرمز نیمه، تغییر رنگ میدم، با سفید یک پایه بلند کامل میبافم، دیگه اینجا زنجیره نمیزنم. روی اولین پایه بلند به صورت که ایستاده بافته بودیم با یک پایه متوسط با رنگ سفید بست میزنیم و در واقع ببینید شکل بافت رو به این صورت اون رو کامل میکنیم. برای شروع رنج ششم با رنگ سفید یک زنجیره میزنم، نخ رو یه خورده کشیده تر، همونجا یک پایه بلند ایستاده شروع رنج میبافم که 2 تا یکی آخرش رو میام با رنگ قرمز انجام میدم. توی همون فضای گوشه یک پایه بلند قرمز ولی نیمه میبافم، با سفید کامل میکنم و توی همون فضا یک پایه بلند سفید نیمه با رنگ زرشکی قرمز کامل میکنم. حالا در فضای بعدی ببینید این نخ سفیدی که اینجا هست رو هم بگیرید. با قرمز ادامه میدم، 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. سومی رو نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم به سفید. در فضای بعدی
میام 3 تا، ببینید این نخ قرمز که حالا اینجا هست رو هم میگیرم. با رنگ سفید 3 پایه بلند میبافم. هر 3 پایه بلند رو به صورت کامل با سفید میبافم. میام در فضای بعدی، نخ قرمز همراهمون باشه، ادامه میدم. 3 پایه بلند با رنگ سفید میبافم. سومی رو نیمه میبافم، به قرمز تغییر رنگ میدم. فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم. پایه سوم رو تعویض رنگ میدم. به این صورت میام در فضای گوشه 1 پایه بلند نیمه، بعدی 1 پایه بلند نیمه دیگه با قرمز، همونجا با سفید 1 پایه بلند کامل. 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، 1 پایه بلند سفید نیمه، تغییر رنگ به قرمز، همونجا 1 پایه بلند قرمز نیمه و کامل میکنم با رنگ سفید. همونجا 1 پایه بلند سفید میبافم، نیمه تعویض میکنم با قرمز. ببینید دوستان، این شکل بافتمون هست که باید دور تا دور این الگو رو کامل کنیم. توی فضای بعدیش با رنگ قرمز 3 پایه بلند، پایه سوم نیمه، با سفید کاملش میکنم. حالا میام توی فضای بعد، دقت کنید این رنگ قرمز رو همینجا میگیرم، نخیر از که همراهمون بوده توی رج قبل. 3 پایه بلند سفید کامل میبافم. هم توی فضای بعدی هم تکرارش میکنم، 3 پایه بلند که پایه سوم نیمه بافته میشه. به این صورت با رنگ قرمز میام اون رو کامل میکنم. خب این الگوی بافتمون هست. نگاه کنید به گوشه، این الگو کامل. به این صورت کار رو که به آخر رسوندیم، در فضای آخر هم 3 تا پای بلند رو کامل کردیم با تعویض رنگ با رنگ سفید. میایم بست میزنیم روی اولین پای متوسطی که بافته بودیم. برای شروع رج هفتم 1 زنجیره میزنم اینجا، نخ کشیده تر، به این صورت درون فضا 1 پایه میبافم. پایه بلند نیمه با رنگ قرمز کامل میکنم. همونجا 1 پایه بلند قرمز با سفید کامل، همونجا 1 پایه بلند سفید دیگه میبافم که با قرمز کاملش میکنم. به این صورت حالا در فضای بعدی با قرمز ادامه میدم، 3 پایه بلند میبافم، تعویض رنگ میدم به سفید. فضای بعدی با سفید 3 پایه بلند میبافم، تعویض رنگ میدم به این صورت. فضای بعدی حالا با رنگ قرمز ادامه میدم، 3 پایه بلند قرمز، تعویض رنگ میدم به سفید. فضای بعدی با سفید 3 پایه بلند که تعویض رنگ میدم به رنگ قرمز. فضای بعدی با قرمز کامل میشه، 3 پایه بلند میبافم، تعویض رنگ میدم به رنگ سفید و به گوشه میرسم. در بافت گوشه
تکرار هست. یک پای بلند سفید، تعویض رنگ، یک پای بلند قرمز، تعویض رنگ. پایه ها نیمه هست. همونجا یک پای بلند سفید کامل، 2 زنجیره، همونجا یک پای بلند سفید نیمه، تعویض رنگ میدم به قرمز، همونجا یک قرمز نیمه، با سفید کامل میشه. توی همون فضای گوشه یک سفید نیمه که با قرمز کاملش میکنم. میام درون فضای بعدی 3 پای بلند میبافم با قرمز، تعویض رنگ میکنم. الگو دوستان از ابتدای رنج تکرار میشه. من یه تیکر رو میگیرم که گوشه بافت رو کامل بهتون نشون بدم. فضای بعدی با سفید ادامه میدم، 3 پای بلند سفید، تعویض رنگ میکنم به قرمز. فضای بعدی 3 پای بلند قرمز و به همین صورت این الگو ادامه پیدا میکنه. تعویض رنگ به سفید و ادامه میدم. خب حالا میخوام این گوشه رو بهتون نشون بدم. به این شکل در میاد گوشه بافتمون. خوب دقت کنید که قسمت های دیگه هم به این شکل بافته بشه. به این صورت رنج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رنج بافت گوشه رو رفتیم با همون رنگ سفید روی اولین پایه بلندی که بافتیم با یک پایه متوسط بافت رو اتصال میدیم. برای شروع رنج 8م حالا یک زنجیره میزنم به صورت کشیده، بافت گوشه تکرار میشه. یک پایه بلند با سفید، تعویض رنگ، یک پایه بلند با قرمز، تعویض رنگ و با سفید، یک پایه بلند و تعویض رنگ به قرمز. به این صورت. حالا در فضای بعدی میام 3 تا پایه بلند قرمز میبافم. 1 2 و 3 کامل میبافم. فضای بعدی با همون قرمز ادامه میدم، 3 پایه بلند میبافم، 3می رو نیمه میبافم با سفید، تعویض رنگ میدم. فضای بعدی حالا با رنگ سفید، پس 2 تا دسته با قرمز بافتم، 3 پایه بلند سفید باز هم کامل میبافم. فضای بعدی باز هم با همون رنگ سفید ادامه میدم، 3 پایه بلند که پایه آخر نیمه بافته میشه و تعویض رنگ به قرمز. میام توی فضای بعد با قرمز 3 پایه بلند میبافم کامل. ببینید مثل ابتدای رنج. و فضای بعدی هم با رنگ قرمز ادامه میدم. به این صورت تعویض رنگ میدم و به گوشه میرسم. توی گوشه که بافت گوشه تکرار میشه، 1 پای بلند سفید، تعویض رنگ، 1 پای بلند قرمز، تعویض رنگ، همونجا 1 پای بلند سفید، 2 زنجیره با سفید، همونجا 1 پای بلند سفید و تعویض رنگ، همونجا 1 پای بلند قرمز کامل میکنم با سفید، همونجا 1 پای بلند سفید و تعویض رنگ به قرمز. میام توی فضای بعدی
بافت دوستان از ابتدای رنج تکرار میشه. 3 پایه بلند قرمز کامل میبافم. فضای بعدی ادامه میدم. 3 پایه بلند قرمز، 2 و 3 و سومی رو نیمه میبافم و تعویض رنگ به سفید. فضای بعدی 3 پایه بلند سفید کامل. فضای بعدی 3 پایه بلند سفید و در ادامه تعویض رنگ به قرمز. 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 پایه بلند قرمز و بافت گوشه. ببینید دوستان شکل بافت رو فوق العاده جذاب و زیبا. به این صورت این الگو رو ادامه میدم. به این صورت رنج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رنج روی اولین پایه‌ای که بافته بودیم با یک پایه متوسط اتصال میدیم و بافت رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رنج نهم و رنج پایانی بافتمون یک زنجیره میزنیم نخ کشیده تر، همونجا با رنگ سفید. یک پایه بلند سفید، تعویض رنگ میدم همونجا، یک پایه بلند قرمز، تعویض رنگ، توی همون فضای گوشه یک پایه بلند سفید میبافم، کاملش میکنم با سفید. میام درون فضای بعدی حالا با رنگ سفید یک پایه بلند سفید کاملش میکنم، همونجا یک پایه بلند قرمز با سفید کامل میکنم، همون فضا یک پایه بلند سفید که با قرمز کامل میشه. یعنی الگوی انگار گوشه رو یک بار دیگه ما هم اینجا هم تکرارش کردیم. خب به این صورت و میام فضای بعدی با قرمز ادامه میدم. 3 پایه بلند قرمز میبافم به صورت کامل. میام فضای بعدی با همون قرمز ادامه میدم. 3 پایه بلند میبافم که سومی نیمه بافته میشه و با قرمز کامل میکنم. پس 2 تا دسته قرمز بافتم. تغییر رنگ میدم به سفید و تغییر رنگ به سفید که دادم میام توی فضای بعدی حالا 3 پایه بلند سفید میبافم، آخرین نیمه بافته میشه و به رنگ قرمز تغییرش میدم. ادامه میدم فضای بعدی با قرمز 3 پایه بلند میبافم کامل. فضای بعدی باز با رنگ قرمز ادامه میدم، 3 پایه بلند. میتونید این نخ سفید رو هم بگیرید، جایی که دیده میشه میگیرید، جایی که دیده نمیشه که هیچ. به این صورت 3 پایه بلند قرمز و تغییر رنگ میدم به سفید. فضای بعدی حالا ببینید فضای قبل از گوشه هست. ابتدا یک پایه بلند سفید، تغییر رنگ همونجا، یک پایه بلند قرمز، تغییر رنگ همونجا، یک پایه بلند سفید کامل. در فضای گوشه با رنگ سفید ابتدا یک پایه بلند، بافت گوشه رو کامل میکنم، یک سفید، یک قرمز، یک سفید کامل، 2 زنجیره گوشه، دوباره یک سفید، تعویض رنگ میکنم، یک قرمز، ادامه میدم همون گوشه یک پایه سفید، سفید آخر رو کامل میبافم.
و فضای بعدی ابتدا با سفید، یک پایه بلند سفید با قرمز کامل میشه، همونجا یک پایه بلند قرمز با سفید کامل میشه، همونجا یک پایه بلند سفید که با قرمز کاملش میکنه. ببینید این قسمت گوشه بافت هست تا به اینجا. میام درون فضای بعدی با قرمز ادامه میدم. 3 پایه قرمز کامل. فضای بعدی 3 پایه قرمز و الگو رو تکرار میکنیم. پایه آخر رو نیمه میبافم. فضای بعد 3 پایه بلند سفید که با قرمز کامل میشه، 2 دسته قرمز و فضای آخر رو هم یکی در میون میبافیم. خب این گوشه بافتمون هست. ببینید دوستان به چه صورت در اومده. با دقت کامل دور تا دور بافت اون رو ادامه میدیم. به آخر رج که رسیدیم، بافت گوشه رو که رفتیم، بعد از پای بلند سوم که با سفید بافته شده، اینجا حالا چون آخر رج هست یک زنجیره میزنم و میام روی اولین، اینجا دیگه نخ رو کاتش میکنم. نخ قرمز رو هم کات کردم. میام روی اولین پای بلندی که بافته بودیم یک پایه نخ رو میبرم اونجا و بست در واقع میزنم. باز برمیگردم روی همون زنجیره. میتونید با سوزن همین کار رو انجام بدید و به این صورت ببینید اون رو میارم پشت بافت برای اینکه یه کار تمیزتری ما روی بافتمون داشته باشیم به این صورت. خب و در ادامه کار این نخ ها رو لابلای بافتمون میچرخونیم و پنهون میکنیم. خب دوستان به این صورت موتیف فوق العاده جذاب و زیبا رو به اتمام رسوندیم. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. ببافید و کلی کیف کنید و تا یه آموزش دیگه خدا نگهدارتون.